سلام خدای کل هستی، خدای عقل و هوش و عشق و مستی، خدای اول و خدای آخر، رفیق مومن و شفیق کافر. یه اپسیلون خلل تو خلقتت نیست، یه ذره شک توی اصالتت نیست. اسب خدایی تو حسابی تاختی، یه هفته ای کل کراتو ساختی. پایه عقل منکر تو سسته، خلاصه یه کلام کارت درسته. میخوام یه بار همینجوری خدایی یه خورده اختلاط کنیم دوتایی، حتی اگه شده برای خنده. یه لحظه گوش بدید به حرف بنده، بدون سیستم و صدای قوی شک ندارم هرچی بگم میشنوی. هرچی رسیده از تو چیزی گفته، خودت بگو که دوزاری بیفته. یه چی میگن فقط نگی جفنگه، فکر میکنم یه جای کار میلنگه. خودت که عیب و نقص ما رو دیدی، از اولش درست میآفریدی. میخواستی شوتش کنی روی زمین، پس چرا گفتی احسن الخالقین؟ ما که خدایی نکرده خر که نیستیم، به و خنگ و خاک تو سر که نیستیم. روی زمین ببین چه قوقاییه، کارای بنده ها تماشاییه. 200 تومن دست فقیر میذارن، توقع کل بهشتو دارن. الان تو دنیا هر چه کار زشته برای رفتن به همون بهشته. دست یه عده آدم طمعکار، یه عده دیگه شدن گرفتار. هزارها ساله که مفتی سر میبرن، میان میگن تو گفتی، میگن به خاطر رضای خداست. رضای تو واقعا اینجور چیزاست؟ خلاصه خیلی پستن اونایی که از قول تو خالی بستن. کاش از تو این جمله رو میشنفتم که بچه جون اینا رو من نگفتم. کاش از تو این جمله رو میشنفتم که بچه جون